اما خب زنمو اخلاق خاص خودش رو داشت. محال بود پشت بچه‌هاشو خالی کنه و جوری رفتار میکرد که انگار بچه‌هاش فرشته بودن و هیچ گناهی نمیکردن. حتی تو اون 3 روز که برادر و خواهرش اومده بودن و پیگیر ماجراها شده بودن، زنمو آتنا رو تو اتاق حبس کرده بود و به همه گفته بود یه سوء تفاهم بوده که حل شده و رفته. آتنا با شنیدن صدای برادرش به سرعت بیرون دوید. پیراهن بلند و گشادی که به تن داشت شکمش رو مخفی کرده بود. خواست برادرش رو بغل کنه که شهباز دستش رو جلو گرفت و مانع شد و با تحکم و جدیت گفت کجاست؟ اون حروم لقمه کجاست؟ آتنا با گریه نالید فراریش دادن داداش. همون شب اول مادرش فراریش داد. به خدا 3 روزه یه آب خوش از گلوی من پایین نرفته. شهباز با چشمای قرمز شده و پر از خشم نگاهش کرد و گفت انتخاب خودت بوده. یادت که نرفته. پشت پا زدی به نامزد اصیل و اسم و رستار خودتو، دلبسته این مردا که بی خونواده شدی. حالا هم جور غلطی که کردی رو باید بکشی. بعدم قدمی به سمت زنمو برداشت و با صدایی که سعی می‌کرد زیاد بالا نره گفت چی کار کردی زنی که؟ فراریش دادی؟ اون پسر بی همه چیز تو فراری دادی؟ فکر کردی فراریش بدی مشکل حل میشه؟ زنمو با شجاعت گفت بچه من هیچ کاری نکرده. شما هم واسه اون حرومی خواهرت دنبال یه احمق دیگه باش. شهباز پوزخندی زد و گفت باشه ضعیفه. بچه تو هیچ کاری نکرده دیگه. خیلی خوب قبوله. اینو گفت و صداشو یهو بالا برد و گفت مرتضی بیا داخل. تو چشم هم زدنی مرتضی و 3 جوون هیکلی و قد بلند وارد حیاط شدن. ترسیده عقب رفتم. زنمو هم ترسیده بود و رنگ به صورت نداشت، اما خودشو نباخت و با صدایی که سعی می‌کرد لرزشش رو پنهون کنه گفت چیه؟ باز دوباره قشون کشی کردی؟ فکر کردی این مملکت قانون نداره؟ میرم ازتون شکایت میکنم، پاسپون میارم واسهتون. اصلا شکایت رو میکشم به دادگاه. شده تا تهران میرم ولی نمیذارم پسر بیگناه من پای سفره عقد این دختر بشینه و گنده یکی دیگر رو گردن بگیره. شهباز با 2 قدم بلند به زنمو نزدیک شد و گفت حتما برو پاسپون بیار. اصلا برو دادگاه. برو هر گورستونی که دلت میخواد از ما شکایت کن. برو اسم و فامیل ما رو ببر ببین اصلا کسی واسه شکایت تر خورد میکنه. بعدم اشاره‌ای به مرتضی کرد که مرتضی انگار منظورش رو فهمید و تو چشم هم زدنی همراه 3 مرد دیگه به سمت مطبخ و نشیمن حمله ور شدن. میزدن و میشکستن و فریاد میزدن. همه ترسیده گوشه‌ای جمع شده بودیم و فقط زنمو بود که تلاش میکرد وسایل از دست اونا نجات بده. تمام ظرف و ظروف زنمو پخش حیاط شده بودن. چند پنجره سالمی که مونده بود شکسته شده بود و تا جایی که تونسته بودن به خونه آسیب زده بودن. آتنا هم عین سرداری پیروز با غرور به زنمو نگاه میکرد. نمیدونستم باید حقو بهش بدم یا نه. من حتی نمیتونستم واسه یه لحظه خودم رو جاش بذارم. نیم ساعت بعد خونه تبدیل به ویرونه شده بود و شهباز با اخمای درهم گوشه ای ایستاده بود و به ویرونه‌ای که ساخته بود نگاه میکرد. صدای گریه بلند زنمو و حقیق آروم دخترا تنها صدایی بود که تو حیاط پیچیده بود. و البته که اگر خوب دقت می‌کردیم صدای پچ پچ همسایه هایی که از پشت بوم نظاره‌گر بلوایی به پا شده بودن و هیچ کدوم جرئت نداشتن برای کمک پا جلو بذارن هم میومد. شهباز با عصبانیت به زنمو نزدیک شد. خم شد و با جدیت گفت پدر بزرگ من تیمسار بازنشسته این مملکته. با شاه و درباریون در ارتباطه. عموی من ارتشی کله گنده‌ایه که کسی تو تهران نیست اونو نشناسه. من اگر تا اینجا باهات سازش کردم فقط و فقط به خاطر قلب مریض پدرم بود. اما حالا که میخوای واسه من زیر و رو بکشی، حرفش با صدای بهت زده عمو نصفه موند. عمو ابراهیم برگشته بودن. اینجا چه خبره؟ گریه زنمو یهو شدت گرفت و شهباز به خیال اینکه جوونی که کنار عمو ایستاده اسده بی حرف سمتش حمله ور شد و تا ما به خودمون بیام یقه ابراهیم که مات و مبهوت بود و گرفت و کوبیدش به دیوار و مشت اول و حوالش کرد. جیغی کشیدم و سری جلو دویدم. زنمو که نایه تکون خوردن نداشت. عمو هم هنوز نمیدونست تو خونه چه خبره و اون آدما کیا هستن. یقه شهبازو گرفتم و مشتی به کمرش کوبیدم و جیغ کشیدم. ولش کن. این اسد نیست. نفس زنان عقب کشید. تکونی به خودش داد که باعث شد پیراهنشو که از پشت تو دستم گرفته بودم رها بشه از دستم و کمی به عقب کشیده بشم. با نگرانی جلو رفتم. ابراهیم مات و مبهوت با صورتی آشولاش سعی می‌کرد سرشو بالا بگیره و اون مایه‌ای که از دماغش را افتاده بود و بند بیاره.
با گریه گوشه 4 قدم رو جلوی بینیش گرفتم و گفتم خدا لعنتت کنه. چقدر حیوانی تو. هر کسی از در این خونه اومد داخل اسده که حمله میکنی بهش. بدجور از دستش گفری بودم. اگر قدرتشو داشتم همونجا خلاصش میکردم. دیدن اون حال و روز ابراهیم حالمو بد کرده بود و تازه فهمیده بودم چقدر ابراهیمو دوست دارم و نمیتونم لحظه حال بدش رو ببینم. عمو یقه شهبازو گرفت و با خشم گفت کی هستی مردک؟ تو خونه من چه غلطی میکنی؟ این چه وضعیه که واسه خونه زندگی من درست کردی؟ ضعیف گیر آوردی؟ بی توجه به بحثشون دویدم تو مطبخ و به سختی از لابلای وسایلی که از دستشون سالم مونده بود آبغندی درست کردم. حواس ابراهیم بردم. وقتی برگشتم تو حیاط اما با حالی خراب گوشه‌ای نشسته بود و سرشو بین دستاش گرفته بود. انگار براش گفته بودن که پسر عزیزش چه دستگلی به آب داده. آبغند رو جلوی ابراهیم گرفتم و با بغض گفتم خوبی؟ و دستمال تمیزی بهش دادم تا روی بینیش بذاره. ابراهیم زیر لب ازم تشکر کرد و گفت واقعا ننم اسد و فراری داده؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم. ابراهیم سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت شر این اسد احمق گردن ما رو میگیره. ببین کی گفتم. شونه ای بالا انداختم و گفتم چه ربطی به ما داره؟ گندیه که خودش زده. اما با شونه های افتاده اشاره‌ای به شهباز کرد و گفت راه به کرسی نشوندن حرفت این بوده جوون؟ خودت مادر و خواهر نداری؟ خوشت میاد یکی در نبودت این بلا رو سر ناموست بیاره؟ نمیتونستی صبر کنی مرد این خونه برگرده؟ شهباز که معلوم بود کمی شرمنده شده سرشو پایین انداخت و گفت چی کار باید میکردم حاجی؟ هان؟ همسر شما کلا منکر همه چیز شده بود. پسرشو فراری داده. خواهر من با این وضعیت نه راه پس داره نه راه پیش. من تا اینجاشم بی غیرتی کردم که جون هر دوشون رو نگرفتم. کسی که چشم ناموس مردم داشته باشه باید از روی زمین محوش کرد. ولی من بهشون فرصت دادم. گفتم پیداش کنید، قانعش کنید، گندی که زده رو گردن بگیره. ولی زن شما چی کار کرده؟ از اعتماد و فرصتی که بهش دادم سوء استفاده کرده. اون مردک الدنگ و فراری داده. شما خودت دختر داری. خودت رو بذار جای من. زنم و جیغ کشید. دخترای من عین خواهر تو فتنه و فاسد نیستن. شهباز با خشم نگاهی به زنم و انداخت. شک نداشتم اگر اون نگاه رو به من مینداخت از ترس خودم رو خیس میکردم. زنم و اما با زبون دراسی گفت هان چیه؟ بعد میگم مگه؟ شکم کی بی شوهر بالا اومده؟ اگه تو ایل و طایفه شما این کار عادیه واسه ما زشت و قبیحه. عمو تشری به زنمو زد و گفت ساکت شو زن. زبون بده هم بگیر. با جنگ و دعوا که نمیشه چیزی رو درست کرد. بیا داخل جوون. بیا حرف میزنیم یه راهی پیدا میکنیم. آبروی ما به حد کافی تو در و همسایه رفته. نمیخوام حرف خونم بشه لغلقه زبون هر کس و ناکسی. شهباز که انگار از بلایی که سر خونه آورده بود پشیمون بود اشاره‌ای به مرتضی کرد و گفت وسایل رو جمع کنید برگردونین تو مطبخ. همه جا رو هم مرتب کنید. مرتضی چشمی گفت و همراه 3 نفر دیگه تند و فرز مشغول جمع کردن شدن. منم همراه ابراهیم و دخترا رفتم تو سالن. البته جز فرشایی که چند جاشم جمع شده بود چیزی تو سالن نبود. اما اشاره‌ای به شهباز کرد و آتنا تا بشینن. خودشم نشست رو بروشون و چنگی به قلبش زد و با صدای ضعیفی گفت 1-2 بار از خواهرم شنیده بودم اسد دختر آورده تو خونه. باورم نشد. گفتم میخوان تهمت بزنن. اشتباه از من بود که همون روز گوش پسرمو نپیچوندم. نیم نگاهی با آتنا انداخت که انگار با دیدن عمو کمی خجالت زده بود و سعی میکرد خودشو پشت دختر رو مخفی کنه. عمو اشاره‌ای به ناهید کرد و گفت ناهید جان بابا بری تو اتاق نعیمه. ناهید چشمی گفت و اشاره‌ای به ما کرد. هرچند خیلی دلم میخواست بمونم و بشنوم چه تصمیمی واسه اسد میگیرن. اما به اجبار من و ناهید و نسترن به سمت حیاط رفتیم. مرتضی و اون 3 نفری که همراهش بودن در تلاش بودن همه چیز رو به شکل سابق برگردونن. رو گرفتم ازشون و رفتیم تو اتاق من. نسترن با غصه گفت حالا چی میشه؟ یعنی داداش اسد باید این دختره رو عقد کنه؟ ناهید شونه‌ای بالا انداخت و گفت اصلا نه. ندیدی چه زبونش دراز بود؟ اگر عقدش کنه زندگی اسد نابود میشه. ناهید و نسترن داشتن سر عقد نکردن اسد با هم بحث میکردن و من کل فکرم پی حرفایی بود که تو نشیمن رد و بدل میشد. 1 ساعتی گذشته بود و هیچ کسی از نشیمن بیرون نیومده بود. دلم آروم و قرار نداشت و اصلا نمیتونستم یه جا بند شم.
10 بار تا مطبخ رفته بودم و ظرفا رو مرتب کرده بودم. اما جلوی چشمای تیزبین مرتضی جرأت نداشتم برم و فالگوش وایسم. از وقت ناهار گذشته بود و غذا از دهن افتاده بود وقتی عمو با شونه‌های افتاده از نشیمن بیرون زد و ازم خواست سفره ناهار رو بندازم. با کمک ناهید همه چیزو بردیم اونجا. ابراهیم غرق فکر گوشه‌ای نشسته بود و آتنا با اخمایی در هم خیره به نقش فرش بود. با اشاره زنمو بعد از پهن کردن سفره همراه دخترها برگشتیم تو مطبخ. برای مرتضی و 3 مرد همراهشم سری نیمروی آماده کردم و براشون بردم و خودمونم تهمونده غذای توی قابلمه رو خوردیم. بعد از نهار شهباز همراه خواهرش از نشیمن بیرون زدن. اما هم تا دم در همراهیشون کرد و مدام آهسته با شهباز حرف میزد. شهبازم فقط سر تکون میداد. اما گره اخماش حتی ذره‌ای باز نشده بود. لحظه آخر دیدم که عمو دستی به شونه شهباز گذاشت و گفت خیالت راحت باشه جوون. من قول میدم اسدو پیدا کنم و با عزت و احترام بیایم خواستگاری یه دونه خواهرت. این مسئله بدون جنگ و دعوا حل میشه. نگران نباش جوون. هیچ نگران نباش. بعدم اونا خداحافظی کردن و رفتن. عمو که در حیاطو بس واسه چند لحظه‌ای همونجا ایستاد و خیره به زمین غرق فکر شد. احتمالاً داشت فکر میکرد چطور اسدو پیدا کنه و مجبورش کنه گندی که زده رو گردن بگیره. داشتم ظرفای ناهار رو میشستم و کل حواسم به در نشیمن بود. ببینم کی باز میشه و ابراهیم میاد بیرون. آخرای کارم بود که در نشیمن به زهر باز شد و صدای پرخشم ابراهیم به گوشم رسید. این پنبه رو از گوشتون در بیارید که من گند اون اسد احمقو گردن بگیرم. تموم تنم یخ کرد. ظرفا از دستم لیز خورد و با صدای بدی افتاد کف حوض. از چیزی که میترسیدم سرم اومده بود. ابراهیم کفشاشو پوشید و کمر که صاف کرد و منو دید یهو رنگ از صورتش پرید. انگار یادش رفته بود منم تو اون خونم و ممکنه صدای فریادشو بشنوم. سری به هم نزدیک شد. دستای یخ کردم و تو دستش گرفت و با اطمینان گفت لازم نیست از چیزی بترسی عزیزم. شده از زیر سنگ اسدو پیدا میکنم و برش میگردونم. باش نشست روی گونم و زمزمه کردم چطوری پیداش میکنی؟ از کجا پیداش میکنی؟ واسه اولین بار پا فراتر گذاشت و بی توجه به بودنمون تو حیاط دست دور شونه لرزونم حلقه کرد و منو به خودش فشرد. تو بغل امن و گرمش بغضم شکست و زدم زیر گریه. درست از همون لحظه‌ای که اسد فرار کرده بود این ترس به دل من افتاده بود که نکنه در نبوده اسد ابراهیم مجبور بشه جرکش برادرشه. قربونت برم. میدونی که جونمی. میدونی که عاشقتم. مگه میشه من راضی به همچین خفتی بشم و دست خورده برادرم رو عقد کنم؟ از شدت گریه توان حرف زدن نداشتم. حس می‌کردم زندگی و خوشبختی که قرار بود بعد از سالها سهم قلب بیقرارم بشه رو دارم از دست میدم. حس حسادت عجیبی به دختری داشتم که با وجود تمام خطاهاش برادرش مردونه پشتش وایساده بود تا آبروش نره. مدام چهره خودم رو با اون دختر مقایسه می‌کردم. آتنا بور بود. سر و زبون دار و با اعتماد به نفس بود. دستای قشنگی داشت و ناخنای مرتب. نه این من که اصلا ناخنم بلند نمی‌شد که بخوام کوتاش کنم. بس که دیگو پاتیلای زنمو رو با وسواس میسابیدم. ابراهیم بی توجه به قرقرای زنمو نگاه پرهرسمو دست منو گرفت و کشیدم سمت اتاقم. قلبم داشت از سینه بیرون می اومد. ابراهیم مجبورم کرد روی زمین بشینم. خودشم نشست روبروم. دستشو قاب کرد دور صورتم و با ناراحتی گفت چرا اینجوری میکنی نعیمه جان؟ هنوز هیچی نشده عزا گرفتی؟ نالیدم. چی میخواستی بشه؟ حتما باید سر سفره عقد بشینی که باورت بشه داری گند برادرتو گردن میگیری؟ فکر کردی اینا میگذرن ازتون؟ یا اسد با اون همه طلایی که مادرت بهش داده اصلا حالا پیداش میشه؟ از کجا میخوای پیداش کنی؟ مگه میدونی کجاست ابراهیم؟ ابراهیم چنگی به موهاش زد و کلافه گفت 1 هفته وقت داریم. زمین و زمانو به هم میدوزم و پیداش میکنم. آب شده باشه رفته باشه تو زمین بازم پیداش میکنم. ابراهیم با اطمینان حرف میزد ولی من دلم به شور افتاده بود. داشتم تو مطبخ دور خودم میچرخیدم تا بلکه فکرم به کار بیفته و غذایی واسه شام درست کنم که زنمو با اخمایی در هم وارد شد. منو که دید اخمش غلیظ‌تر شد و گفت الحق که بی حیایی. خجالت نکشیدی جلوی دختر عزب رفتی تو بغل ابراهیم؟ 1000 بار نگفتم این خطبه محرمیت فقط واسه بستن دهن ابراهیمه؟ نگفتم بهش نزدیک نشو؟ خب فرق تو با اون دخترک وقیح چیه؟ منظورش آتنا بود.
اسمشو صدا نمیزد و بهش میگفت دخترک وقیح. جالب بود بین منی که تو بغل محرمم بودم با دختری که نامحرم از پسرش آبستن شده بود فرقی قائل نمیشد. نفس عمیقی کشیدم و سکوت کردم. چون به نظرم بحث کردم با زنمو بیفایده بود. زنمو اما ولکن نبود و قرولند کنان گفت به خواب شب ببینم بتونن اسدو پیدا کنن. فکر کردن من از ایل و تبار رأس دولتشون میترسم. نگران گفتم اسد نیاد ابراهیم باید جور بکشه. شما اینو میخوای؟ زنمو با غیظ گفت زهر مار، مگه من مرده باشم بذارم ابراهیم زندگیش تباه بشه و دست خورده 1000 نفر دیگه بشه زن عقدیش؟ واسه اولین بار با حرف زدن زنمو دلم آروم گرفت. درسته زنمو دل خوشی از من نداشت، اما به قول خودش محال بود عزیزترین پسرش رو بدبخت کنه. اما حرف دیگه ای میزد. سر سفره شام ازم خواست بشینم و به دختر رو گفت برم بیرون. از شدت دلهوره کل تنم عرق کرده بود و دستام میلرزید. زنمو با حرص تکیه داد به بالش و رو به عمو گفت زیادی جدیشون گرفتی جابر. اینا اگر میتونستن غلطی کنن تا حالا کرده بودن. نمی اومدن منت ما رو بکشن که. بعدم اگر انقدر تو دم و دستگاه دولتی آشنا دارن و با درباریون رفت و آمد دارن چرا خودشون نمیرن پی اسد؟ عمو با حرص گفت ساکت شو زن. ما هرچی میکشیم از حماقت تو و اون پسر احمقته. چی با خودت داشتی که هرچی طلا داشتی دادی دستشو فراریش دادی؟ یه غلطی کرده مرد باشه تاوانشو بده. زنمو با لجاجت گفت نکرده. اسد من همچین کاری نکرده. پسر من چشم و دل پاکه. اگرم 1-2 بار با دخترک خلوت کرده دلیل نمیشه شکمشو اون بالا آورده باشه. عمو چیزی زیر لب گفت. بعد نفس عمیقی کشید و رو کرد به من و گفت نعیمه عمو یه سوال ازت دارم. بی تعارف و خجالت جواب منو بده. آروم سر تکون دادم. که گفت اسد چند بار این دختره رو آورده بود خونه. آخرین بار کی آورده بودش؟ اصلا اولین بار کی اومده؟ کمی فکر کردم و گفتم دقیق یادم نیست، اما حدوداً 1 سالی میشه. هر بار عروسی یا عزایی میشد یا شما میرفتید هدیه واسه دیدن فامیل آشنا، بعد از رفتن شما با اون دختر میومد خونه. من اون اوایل نمیفهمیدم. یعنی نمیدونستم واسه چی میارتش. اما بعدها خب راستش من اشتباه کردم، از روز اول به شما نگفتم. اما به خدا میترسیدم حرفمو باور نکنید. گفتم اگر من بگم نه شما باور میکنید نه اسد میذاره راحت بمونم و قطعاً به حسابم میرسه. یا شاید اصلا شما فکر کنید دارم دروغ میگم و منو از اینجا بیرون کنید. واسه همین سکوت کردم و هیچی نگفتم. ندیده گرفتم و گفتم اصلا به من ربطی نداره. آخرین بار قبل از عروسی نازی بود. همون موقعی که واسه جواز برون رفته بودن. عمو کلافه گفت باید میگفتی. لااقل به ابراهیم گوش زد میکردی. پشیمون سرمو پایین انداختم. که عمو بعد از سکوتی کوتاه گفت جلوی خودت میگم تا بعدها حرف و حدیثی پیش نیاد. ما از اینا 1 هفته فرصت گرفتیم. گفتیم تو این 1 هفته اسدو پیدا میکنیم و مجبورش میکنیم دختره رو عقد کنه. لااقل تا زمان به دنیا آمدن بچه عقدش کنه. بعد هر غلطی خواستم بکنن. منتها معلوم نیست اسدو بتونیم پیدا کنیم. ما نمیدونیم کجا رفته، نمیدونیم با کی رفته. تو این 1 هفته من و ابراهیم هر جایی لازم باشه میگردیم. اما اگر پیداش نشه. سکوت عمو طولانی شد. ابراهیم کلافه داشت ریشه فرش رو میکشید و زنمو آشکارا هرس میخورد. و من انگار دنیا رو سرم خراب شده بود. چون میدونستم عمو میخواد چی بگه. واسه همین با بغض گفتم من میدونم شما منو لایق ابراهیم نمیدونید عمو. ابراهیم با اعتراض حرفمو قطع کرد. این چه حرفیه که میزنی نعیمه؟ از سرمم زیادی. من دوست دارم. آهی کشیدم و گفتم تعارف که نداریم. من خیلی خوب میدونم در حد تو نیستم. یه دختر بی سواد و بی خانواده در حد تویی که میخوای دکترشی نیستم. میدونم اگر اسد پیداش نشه ابراهیم باید گناهشو گردن بگیره. ولی به خدا عمو، به خدا من دق میکنم. من تو این دنیا هیچ کسی رو ندارم عمو. چندین سال کنج این خونه بدون هیچ امیدی دارم زندگی میکنم. بعد از سالها ابراهیم شده امید زندگی من. التماس میکنم با من این کارو نکنید. نذارید زندگی من به خاطر خطای یکی دیگه خراب بشه. حرفم تموم نشده زنمو پرید بهم و گفت کدوم زندگی؟ یه جوری حرف میزنی انگار 10 سال زن ابراهیمی.
یه خطبه موقت بوده که روز اولم گفتم فقط واسه آشناییه. خوبه که خودت هم میدونی در حد پسر تحصیل کرده من نیستی. ابراهیم من باید با یکی همتراز خودش ازدواج کنه. تو هم یه عشق از سر جوونی بودی که خیلی زود از سرش میافتی. اما با عصبانیت گفت ساکت شو زن. نعیم دختر برادر منه. تو همین خونه جلوی چشم خودم بزرگ شده و قد کشیده. نجیب و سر به زیره. اگر زن ابراهیم بشه خیال من راحته که بچم خوشبخت میشه. اما الان حرف من یه چیز دیگه است. این دختر با حساب حرف برادرش 3-4 ماهشه. کمتر از 6 ماه دیگه بچهش به دنیا میاد. اگر تا یه هفته دیگه اسد رو پیدا نکنیم، ابراهیم مجبور این دختره رو عقد کنه. اینجوری دهن خانواده اونم بسته میشه. بچه که به دنیا اومد دختره رو طلاق میدیم، بره رد کارش. بچه رو هم اگر خواست بهش میدیم. نخواستم خودمون نگه میداریم. زنم و کفری شروع کرد داد و بیداد کردن. بچه یه ناپاک یکی دیگر رو من نگه دارم. واسه اولین بار عمو خشمگین شد و جلوی ما دست روی زنمو بلند کرد و تو دهنی محکمی نثارش کرد که الحق دل من یکی خنک شد، اما به روی خودم نیاوردم. بسه زن. یه گندی زدی که هیچ جوره نمیتونیم جمعش کنیم. عمو و پدر بزرگ این طرف اگر بخوان میتونن ایل و طایفه ما رو به 1000 جرم نکرده و کرده بندازن هولوفتونی. میفهمی؟ طرفا درباریون در ارتباطه. من اسم فامیلیشون رو زیاد شنیدم. این پسر منو تهدید کرده که اگر از زیر عقدشون خالی کنیم جسم بیجون بچه‌مو میندازه وسط این خونه. میگی چی کار کنم؟ دست رو دست بذارم و منتظر بمونم ببینم چی کار میکنن؟ اگر جسم بیجون اسدو بندازن جلوت دیگه پشیمونی سودی داره؟ چرا نمیفهمی زن؟ اینا کله گندن. 1000 جا آشنا دارن. یه جرمی واسط میتراشن که تو عمرت به گوشت هم نخورده باشه. تا اینجا هم اگر ماجرا رو به خانواده نکشوندن فقط واسه خاطر قلب مریض پدرشون بوده. وگرنه عاشق چشم و ابروی ما نیستن. فکر کردی بچه بازیه؟ یا اینم عین دعوای زمان بچگیشونه که یه تنه پشت بچت وایسی و جلوی در همسایه بگی بچه من خطایی نکرده و هر دعوایی بوده شروع کنندش بچه‌های خودتون بودن؟ همین کارا رو کردی که امروز اون اسد احمق گندشو گردن نگرفته و در رفته. خیال کرده اینم عین شیشه شکستن و توپ زدن به دختر همسایه است که بتونه از زیر شونه خالی کنه. پای یه بچه وسطه. پای آبروی یه طایفه وسطه. پای یه دختر آبستن با سجل سفید وسطه. اما اونقدر داد و فریاد کرد که به سرفه افتاد. زنمو هم با گریه دست روی دهنش گرفته بود و سکوت کرده بود. میدونستم خیلی واسش سنگین تموم شده که جلوی من کتک خورده. اما خب حقش بود. اما نفسی تازه کرد و ادامه داد. تو دختر برادر منی نعیمه. میدونم این سالها در حقت کوتاهی کردم. اما اگر ابراهیم تو رو بخواد من حرفی ندارم. الانم میخوام سنگامو باهات وا بکنم. به قولی جنگ اول به از صلح آخر. میخوام رضایت بدی اگر اسد پیدا نشد ابراهیم 6-7 ماه این دختره رو عقد کنه تا بارش رو زمین بذاره. خطبه محرمیت شما رو هم بعد از اتمام تمدید میکنیم تا خیالت راحت باشه اول و آخرش تو زن ابراهیمی و قراره باهاش زندگی کنی. ابراهیم رو هم میشناسی. محاله به این دختر حتی نگاه کنه. فقط این قائل ختم به خیر بشه اصلا نمیذاریم در همسایه و دوست و فامیل چیزی بفهمن. نمیذاریم این دختر رو کسی ببینه. نزدیک زایمانش که شد میفرستمشون تهرون. زنمو تم میفرستم با این دختره بره بارشو بذاره زمین. بعدم طلاقش میدیم و خلاص. اشک کل صورتمو خیس کرده بود که ابراهیم با اعتراض گفت آقا جون این وسط گناه من چیه؟ گندو یکی دیگه زده چرا زندگی من باید خراب شه؟ عمو کلافه گفت ابراهیم من از تو انتظار دارم عاقلانه حرف بزنی. خودت بودی و شنیدی این پسره چطور ما رو تهدید کرد. اگر اسد پیدا نشه چه کاری از دست ما ساخته است؟ ابراهیم با عصبانیت از جا بلند شد و از نشیمن بیرون رفت. صدای محکم بسته شدن در منو از جا پروند. با رفتن ابراهیم اما کمی به هم نزدیک شد و با ملایمتی بیشتر از قبل گفت تو باهاش حرف بزن دخترم. خیره نگاش کردم. اولین بار بود دخترم صدام میزد. تو اون سالها حتی یه بار صدام نزده بود. الانم کارش گیر من بود وگرنه محبتش بی دلیل نبود. من اگر حرفی میزنم واسه خاطر خودمونه. بهت قول میدم نذارم زندگیت با ابراهیم خراب شه. شر این ماجرا که از سرمون کم بشه خودم واسهتون عروسی میگیرم. کمک میکنم تو هر شهری که ابراهیم قبول شد خونه بگیرید. تو فقط راضیش کن اگر اسد پیدا نشد فقط 6 ماه این دختر رو عقد کنه تا شر ماجرا بخوابه. اما پشت سر هم حرف میزد و تلاش میکرد منو قانع کنه که اگر اسد پیدا نشه به صلاح هم است تا ابراهیم این گندو گردن بگیره.
و منم جز چشم جواب دیگه‌ای برای حرفاش نداشتم. یعنی اگر جواب دیگه‌ای هم میدادم کاری از پیش نمی‌بردم و کسی توجه به خواسته های من نمی‌کرد. اون شب شاید یکی از سخت‌ترین شب‌های زندگیم بود. ابراهیم برنگشته بود خونه و صنمو در و تخته رو به هم می‌کوبید تا حرصشو خالی کنه و عمو پاکت دود می‌کرد و اسدو فحش میداد. تا خود صبح به آینده فکر کردم. به محرم شدن ابراهیم و آتنا، به دختر تهرونی زبون درازی که خوب بلد بود چطور حقشو از زندگی آدما بگیره. که اگر بلد نبود الان اینطور بعد از اون همه گندی که زده بود برادرش پشتش در نمی اومد. صبح که شد عمو بار سفر بست. میخواست بره چند جایی که ممکن بود اسد رفته باشه اونجا، بلکه به قول خودش اون اسب چموش رو پیدا کنه و برگردونه. صنمو اما مدام با حرص میگفت الهی پیداش نکنی و دست خالی برگردی. وقتی هم عمو صداشو میشنید باهاش بحث میکرد که اگر اسد نیاد باید ابراهیم جرکش بشه و صنمو هم با قیس میگفت چرا ابراهیم؟ خیلی دلت واسه این دختره آب زیر کاه میسوزه، خودت تختش کن. بابت این حرفش هم یه تو دهنی دیگه خورده بود، اما انگار دیگه هیچی واسش مهم نبود. ساعت از 8 صبح گذشته بود و من دلنگرون تو حیاط بودم و منتظر اومدن ابراهیم. صنمو میگفت شب خونه یکی از رفقاش بوده و حتما صبح میاد تا با آقاش برن دنبال اسد. سفره صبحونه رو تازه جمع کرده بودم که سر و کله ابراهیم پیدا شد. چشماش جوری قرمز شده بود که مشخص بود اونم کل شب رو نخوابیده و از فکر و خیال لحظه آرامش نداشته. منو که دید با صورتی گرفته نزدیک شد. دست سردمو گرفت و با اطمینان گفت پیداش میکنم. نمیذارم زندگی ما دوتا به خاطر هوا و هوس اون اسد عوضی اینطور خراب بشه. با بغض سری تکون دادم و لقمه نون پنیر براش گرفتم و دادم دستش. لبخند تلخی زد و گفت هیچی از گلوم پایین نمیره نعیمه، اما چون تو واسم لقمه گرفتی میخورمش. به سختی جلوی گریه کردنم رو گرفتم و سعی کردم با دلی آروم راهیش کنم، اما مگه این دل بی صاحب آروم میگرفت؟ مقصد اولشون تهرون بود و رفتم به خونه چند تا دوست و رفیقی که اونجا داشت که اغلب ابراهیم آدرسشون رو داشت. با رفتن ابراهیم انگار تکی از قلبم رو از دست دادم. برای فرار از فکر و خیال سرمو با کارای خونه گرم کردم. خاله و زندایی ابراهیم اومده بودن واسه پرسجو کردن در مورد اتفاقات اخیر. صنمو هم حسابی اخماش تو هم بود و 1000 بار بهمون تذکر داده بود دهنمون رو ببندیم و حرفی از ماجراهای اتفاق افتاده نزنیم. وقتی سینی شربت رو واسه پذیرایی بردم تو نشیمن، زندایی ابراهیم که اهل تهران بود با ناز و اشوه مخصوص به خودش قیری به گردنش داد و گفت واسه گرو خواستگار اومده. پسر خواهرم خاطر خاشه. خیلی هم اصرار داره به این وصلت. منم والا بدم نمیاد دخترمو به قوم خودم بدم و خیالم بابت آینده‌اش راحت باشه. منتها فریبرز میگه الا و بلا دختر به تهرون نمیدم. بعدم با صدا خندید و ادامه داد مرد حسابی خودش دختر از تهرون گرفته ولی دختر خودشو به قوم و خویش من نمیده. صنمو علنا هرس میخورد و از آقا فریبرز خیلی خوب بود و از ابراهیم هم خیلی خوشش میومد و زنمو خیلی دوست داشت ابراهیم داماد برادرش بشه. منتها با اتفاقاتی که افتاده بود انگار همچین چیزی غیر ممکن بود. زنمو لیوان شربت رو جلوی افسانه خانم گذاشت و بیرمق گفت ای بابا زنده داشت. گلرخ که همش 13 سالشه. حالا چه اصراری داری انقدر زود شوهرش بدی؟ مگه خودمون که زود شوهر کردیم به کجا رسیدیم که دخترامون بخوام برسن؟ افسانه خانم با غرور گفت والا به خدا خسته شدم. از خدا که پنهون نیست، از شما چه پنهون. روزی که واسه این دختر خواستگار نیاد اون روز شب نمیشه. هنوز این یکی نرفته سر و کله یکی دیگه پیدا میشه. وگرنه گلوخ من که سرش به درس و کتابه. دخترم میخواد عین پسرمش طبابت بخونه. راستی امتحان ابراهیم چی شد؟ خودش کجاست؟ نکردی وقتی اومد یه مهمونی بدی ما این گل پسرتو بعد از این همه وقت ببینیم. همش بهونه یه درسشو آوردی. صنمو چشقوره‌ای به من که بلا تکلیف گوشه‌ای نشسته بودم که ببینم ته حرفشون به کجا کشیده میشه رفت و با چشم و ابرو بهم فهمون برم بیرون. به اجبار سینی و لیوانای خالی رو برداشتم و رفتم. صدای افسانه خانم رو اما هنوز میشنیدم. والا من به فریبرز گفتم خواهرت خیلی داره اشتباه میکنه. 2 تا جوون تو خونه داره. چرا باید یه دختر نامحرم و اینجا نگه داره؟ حالا که دختر بالغ شده بفرستش بره تهرون مادرش رو پیدا کنه. اسم و رسمش که معلومه. والا شما تا اینجا شم زیادی لطف کردید به این دختر. در نشیمنو که بستم دیگه نتونستم صدای زنمو رو بشنوم و
بفهمم در جواب زن داداشش چی میگه. و با غصه رفتم نشستم لب حوض. ناهید با عجله اومد نزدیکم و گفت نعیمه، من یه سر میرم بیرون، زودی میام. اگر ننم سراغمو گرفت بگو رفتم مسترا. یا چه میدونم، یه بهونه ای بیار، نفهمه نیستم. زود برمیگردم. قبل از رفتن مهمونا خونم. با حرص گفتم من دروغ نمیگم. یه بار پنهون کاری کردم، تاوانشم دارم میدم. ناهید پا به زمین کوبید و گفت پس اگر ننم سوال کرد خفه شو، هیچی نگو. بعدم پشتشو به هم کرد و با عجله از خونه بیرون زد. حواسم بود که ماتیک زده بود به لب و گونه‌هاش و لباس تنگی زیر چادر گلدارش پوشیده بود. شک نداشتم اینم میشد یه شر و میافتاد گردن من بیچاره. دو دل بودم برم بزنم و چیزی بگم یا نه. با خودم گفتم اگر سراغ ناهیدو گرفت بهش میگم بزک دوزک کرده و رفته از خونه بیرون. 10 دقیقه از رفتنش گذشته بود که زنمو سراغشو گرفت. نسترن که انگار خبردار زیر چشمی نگام کرد. منم سکوت کردم و جواب زنمو رو ندادم. زنمو اومد تو حیاط و با غیظ گفت کر شدی نعیمه؟ مگه نمیشنوی چی میگم؟ ناهید کجاست؟ بیفه گفتم نمیدونم کجاست زنمو. 10 دقیقه قبل از خونه بیرون رفت. گفت اگر سراغ گرفتید بگم رفته مسترا. زنمو با عجله به هم نزدیک شد. سفت بازومو گرفت و گفت چی گفتی؟ ناهید گفته به من دروغ بگی؟ سر تکون دادم و گفتم بله زنم، خودتون باید بدونید دیگه. لابد رفته پی همونی که واسش نامه مینداخت تو حیاط. زنمو که نمیتونه در حضور مهمونا صداشو بالا ببره، چشخوره‌ای به هم رفت و گفت میفهمی چی میگی؟ واسه چی تهمت میزنی؟ عین آدم بگو ناهید کجاست؟ دستمو از دستش بیرون کشیدم و گفتم ناهید رفت بیرون زنمو. منم نمیدونم کجا رفته. هر وقت برگشت از خودش سوال کنید. زنمو مجبور بود سکوت کنه چون هیچ خوشش نمیومد که خواهر و زن برادرش از اتفاقات تو خونش با خبر بشن. واسه همین تا دم رفتن مهمونا فقط خودخوری کرده بود. هر بارم من واسه بردن چای یا شیرینی اونجا رفته بودم به هم چشخوره رفته بود. یکی دوبارم نسترنو فرستاد تو کوچه بلکه ناهیدو ببینه. اما ناهید هنوز نیومده بود. مهمونا رفتن. از وقت نهار گذشت و خبری از ناهید نشد. زنم اما دیگه نتونست طاقت بیاره. چادرشو سرش کرد و از خونه بیرون زد. البته قبلش 1000 بار من و ناهیدو نفرین کرده بود. میگفت این دختره هر غلطی کرده تو بهش یاد دادی. وگرنه ناهید چشم و گوش بسته رو به نام دادن و نام گرفتن چه؟ منم اونقدر فکرم درگیر ماجرای ابراهیم و پیدا شدن اسد بود که اصلا دهن به دهن زنمو نذاشتم. زنمو که رفت نسترن سری اومد پیشم و نگران گفت میگم نعیمه. ناهید گفت میره نیم ساعته برمیگرده. اما الان نزدیک به 2 ساعته که رفته. گفتم خب اینا رو چرا به مادرت نگفتی؟ من چی کار میتونم بکنم واسش؟ به هم نزدیک شد. از ترس و وحشت تمام تنش میلرزید و اش تو چشمش حلقه زده بود. دستمو گرفت و با صدایی که انگار از ته جاه در میومد گفت نعیمه، بیا با هم بریم سمت باغای مش حسین. غلط نکنم رفته اونجا. کلافه گفتم من نمیدونم باغ مش حسین کجاست. چرا به ننت نگفتی بره دنبالش؟ مگه 1000 بار ازت سوال نکرد اگه چیزی میدونی بهش بگی؟ نسترن زد زیر گریه. میترسیدم نعیمه. ناهید با این پسره، همین که اسمش شباده، پسر مونس خانم، خونشون همین بغله. نامشو من دیروز دیدم. اسم باغو تو نامه برده بود. گفته بود صبح بیا دیدنم. دیروز من از ترسم چیزی نگفتم. دیدی که حال روز اهل خونه رو. اگر میگفتم آقام زندش نمیذاشت. تو رو خدا نعیمه، تو یه کاری بکن. بیا بریم، شاید هنوز اونجا باشه. بریم تا ننم برنگشته بیاریمش خونه. یه دروغی سر هم کنیم بلکه شر این ماجرا بخوابه. اسد کم بود غصه ناهیدم اضافه بشه، ننم دیق میکنه. نسترن اونقدر گفت تا بالاخره قانع شدم همراهش برم. میگفت من میترسم تنهایی برم. تو بیا که اگر پسر اونجا بود از ما دوتا بترسه و فرار کنه. هر دو چادر سر کردیم و از خونه بیرون زدیم. تو راه که داشتیم میرفتیم از نسترن در مورد باغ و ربط پسره به اونجا سوال کردم. میخواستم بدونم واسه چی وسط روز روشن ناهیدو برده تو اون باغ. یعنی نمیترسید کسی سر برسه و اونا رو ببینه، اونم تو محیط روستا؟ نسترن زیر لب فوشی نثار ناهید کرد و گفت اونجا باغ عموی این پسر است. یه اتاقک و یه مسترا داره که این جواد بیشتر اونجا زندگی میکنه. آخه مسئول رسیدگی به اون باغ جواده. حواسش هست دزد به اونجا نزنه. خلاصه همه کارای اونجا رو خودش انجام میده. الانم که فصل برداشت میوه اونجا نیست. واسه همین گذر کسی به اونجا نمیافته. وای خدا رحم کنه نعیمه. به خدا ناهید احمقه.
دل داده به دل یکی که سر تا پاش 2000 نمیارزه. نیم نگاهی به نسترن انداختم. از ناهید کوچیک‌تر بود اما عاقل‌تر بود و البته دلسوزتر. رفتار و نوع حرف زدنش منو یاد ابراهیم مینداخت. وقتی حال خرابش رو دیدم کمی دلداریش دادم و خیالش رو راحت کردم که ناهید دختر عاقلیه و کار اشتباهی نمی‌کنه. هرچند خودم شک داشتم به درست بودن حرفم. انگار راه کش اومده بود. نسترن میگفت راهی نیست تا اونجا. اما تا رسیدیم باغ عموی جواد نیم ساعتی طول کشید. باغ دور از ده بود و لب جاده. در باغ بسته بود. اما دیواره باغ اونقدر بلند نبود که نشه ازش بالا رفت. به سختی 2 سنگ بزرگ پیدا کردیم که بشه روش وایساد و من که قد بلندتر از نسترن بودم از دیوار به سختی بالا رفتم و با احتیاط خودمو کشیدم پایین. البته مجبور شدم بپرم. مچ پام درد گرفته بود و پشیمون بودم از تنها اومدنمون. باید از همون اول زنمو رو خبر می‌کردیم تا اون باهامون بیاد. اما من نمیدونستم زنمو کجا رفته، نمیتونستم صبر کنم تا اون برگرده. بس که نسترن هول انداخته بود به دلم که شاید جواد بلایی سر ناهید آورده باشه. با مشت آرومی که نسترن به در کوبید به سمت در رفتم و بازش کردم. نسترن جلوتر از من به سمت مسیری رفت که احتمالاً اون رو به اتاقک ته باغ میرسون. قسمتی از باغ پر بود از درختای خرمالو و قسمت دیگه درختای انار بود. پشت سر نسترن به سمت ته باغ دویدم. یه تراس کوچیک و یه اتاقک 10-12 متری ته باغ بود. در اتاقک قفل بود و کسی اون اطراف نبود. نسترن مستراح رو هم چک کرد. اما اثری از کسی نبود. نگران به سمتش رفتم و گفتم تو مطمئنی ناهید اومده اینجا؟ نسترن با گریه گفت نامشو خودم خوندم. دقیقاً اسم این باغ آورده بود. شاید هم رفتن از اینجا. باغ بزرگ بود و امکان داشت ناهید جای دیگه از باغ باشه. بدون فکر با صدای بلندی اسمشو صدا زدم. و تا نسترن خواست مخالفت کنه دستمو جلوش گرفتم که یعنی ساکت. کمی بعد صدای ناله‌ای به گوش رسید. هول زده دوباره اسمشو صدا زدم. صدای ناله این بار بلندتر بود. به سختی مسیر صدا رو پیدا کردیم. لابلای درخت‌ها و علف‌های هرز جسم نیمه جون ناهید افتاده بود. وحشت زده دویدیم سمتش. ناهید بیجون کنار درختی افتاده بود و ناله می‌کرد. نسترن با گریه صداش کرد. ناهید، آبجی ناهید، چی شده؟ چه بلایی سرت اومده؟ از چاه کم عمقی که تو باغ بود کمی آب کشیدم و به صورت ناهید زدم. کمی که گذشت بالاخره هوشیاریشو به دست آورد و چشماشو باز کرد. با دیدن ما زد زیر گریه و گفت جواد نامرد، خود لجنش کجاست؟ اون شما رو فرستاد؟ نسترن با حرص گفت نه احمق، من نامتو خونده بودم. وقتی دیر کردی با نعیمه اومدیم دنبالت. چی به سرت اومده؟ ناهید با گریه دستشو به تنه درخت گرفت و کمی خودشو بالا کشید. نسترن نگاه بدی به من انداخت و گفت به لطف نعیمه خانم همون لحظه اول فهمید. منتها تا زندایی و خاله نرفته بودن نتونست بیفته دنبالت. کلافه گفتم منم نمیگفتم مادرت بالاخره میفهمید. نزدیک به 2-3 ساعت از رفتنت میگذره. نمیتونستم بگم 2 ساعت و مستراح بودی که. حالا هم جای این حرفا بلند شو. باید بریم. زنمو حتما تا الان از فکر و خیال دیوونه شده. ناهید به سختی از جا بلند شد. لنگ میزد و دستش رو دلش گذاشته بود. هول افتاد به دلم که نکنه اونم کار دست خودش داده. اما جلوی نسترن روم نمیشد ازش سوال کنم. ناهید و نسترن جلوتر از من را میرفتن و زیر گوشه هم پچ پچ میکردن. صدای گریه ضعیف ناهید خبر از حال بدش میداد. مدام گریه میکرد و ریز ریز جواد رو نفرین میکرد که اونو به این حال و روز انداخته. هوا داشت تاریک میشد وقتی رسیدیم خونه. از وقتی وارد ده شده بودیم ناهید به زور و اجبار نسترن کمی بهتر راه میرفت تا توجه کسی رو به خودش جلب نکنه. نرسیده به در حیا چشمم به زنمو خورد که در رو باز کرد و سرکی به کوچه کشید. دختر رو که دید وحشت زده و سراسیمه جلو دوید. کجا بودید؟ این همه وقت کدوم گوری بودید؟ نسترن با ملایمت گفت بریم داخل ننه. واسط میگم. وارد حیاط خونه که شدیم ناهید دیگه جون وایستادن نداشت. دستشو به دیوار گرفت و روی گلیم کنج حیاط نشست. زنمو با حرص به سمتش حمله ور شد و تا ما به خودمون بیاییم مشت اولو کوبید فرق سرش و جیغ آرومی کشید و گفت خدا لعنتت کنه. الهی بی ننه بشی. کجا رفته بودی؟ با کدوم بی پدری وعده داشتی؟ به سختی با کمک نسترن زنمو رو عقب کشیدیم. نفسم به شماره افتاده بود از زور زیاد زنمو. اما شک نداشتم اگر رهاش کنیم بلایی سر ناهید میاره.
ناهیدم با حقیق ضعیفی تو خودش جمع شده بود و دستشو به سرش گرفته بود که آهسته گفتم تو رو خدا صنمو. صداش به گوش در و همسایه میرسه. به حد کافی این مدت از این خونه صدای داد و فریاد بالا رفته. دیگه بسته. صنمو دستشو از دستم کشید و نسترن سری خودشو سپر ناهید کرد و با گریه گفت کاریش نداشته باش ننه. به خدا خودش حالش بده. ببین رنگ به صورت نداره. بریم تو نشیمن اونجا حرف بزنیم. تو حیاط زشته. همه صدامونو میشنون. و اینطور شد که به سختی زنمو رو راضی کردیم کاری به کار ناهید نداشته باشه. من بازوی زنمو رو گرفتم و نسترم به ناهید کمک کرد و همگی رفتیم تو نشیمن. زنمو با غصه نشست گوشه‌ای و زد زیر گریه. الهی ذلیل بشی ناهید. الهی خبر مرگ تو واسم بیارن. درد بی درمون بگیری که انقدر منو جز ندی. چه غلطی کردی؟ کجا بودی؟ با کی بودی؟ من جواب آقاتو چی بدم؟ بگم یه روز دخترتو سپردی دستم، رفت خودشو بی‌آبرو کرد. وقتی دیدم زنمو کاری به ناهید نداره، رفتم تو مطبخ تا واسه ناهید و زنمو شربت بیارم. هنوز شربتو تو لیوان نریخته بودم اما که صدای جیغ گوش خراش ناهید بلند شد. وحشت زده دویدم تو نشیمن. زنمو افتاده بود به جونش و همینطور میزد. نسترن هم هیچ جور حریفش نمیشد. خشم زنمو اونقدر زیاد بود که تا ناهید رو به سزای کارش نمیرسون دست بردار نبود. سری جلو دویدم و با کمک نسترن ناهید و عقب کشیدیم. دختر بیچاره صورتش آش و لاش شده بود. با گریه به زنمو گفتم چی کار میکنی زنمو؟ ببین چه بلایی سرش آوردی. زنمو با غیظ گفت تو خفه شو که هرچی آتیشه از گور تو یه بی پدر بلند میشه. تو یادش دادی. این کارا رو تو یاد دختر من دادی تا منو دق بدی. خواستی ناهید رو هم عین خودت هرجایی کنی تا از من تقاص بگیری. هر کی تو رو نشناسه من یکی خوب تو اون ذات کثیف تو میشناسم. میدونستم اونقدر عصبانیه که اگر جوابی بهش بدم میفته به جون من و منم کتک میزنه. واسه همین سکوت کردم و با دستمالی شروع کردم به تمیز کردن صورت ناهید که دیگه چیزی ازش نمونده بود. زنمو با گریه نشست کنج نشیمن و دستشو گرفت رو سرش. چی کار کنم؟ جواب آقاتو چی بدم؟ ای خدا از رو زمین ورد داره ناهید که بی آبروم کردی. ای خدا منو مرگ بده که راحت بشم از شر شما. ناهید با گریه نالید. عقدم میکنه. امروز و فردا میاد خواستگاریمو عقدم میکنه. زنمو جوشی شد و دوباره حمله ور شد سمتش. به سختی جلوشو گرفتیم. نسترن تشری به ناهید زد و گفت دهنتو ببند دیگه. نمیبینی حالش رو؟ به سختی تونستیم زنمو رو دوباره آروم کنیم. نسترن و ناهید رفتن تو اتاق و من با احتیاط لیوان شربتی به دست زنمو دادم. گریه زنمو اما بند نمی اومد. میگفت تو در و همسایه بی آبرو شدیم. من چطور برم در خونه یه پسر مردم بگم بیا دخترمو عقد کن؟ نمیدونم در نبود من ناهید چی بهش گفته بود که مدام اون جوادنامی رو که نمیشناختمش رو نفرین میکرد. آخرش هم اونقدر گریه کرد که بی حال همونطور که به متکاته که داده بود نشست خوابش برد. کلافه پتویی روش انداختم و به سمت اتاق دخترها رفتم. صدای گریه ضعیف ناهید می اومد و غرغرای نسترن. حوصله‌شون رو نداشتم. اونقدر اون چند روز اتفاقات عجیب و غریب افتاده بود که دلم میخواست چند ساعتی تنها باشم. تا شب ناهید از ترسش از اتاق بیرون نیومد. زنمو هم مدام گریه میکرد و ناهید و سرزنش میکرد. جواد و فحش میداد و میگفت اگر جابر بفهمه اول از همه ناهید و از بین میبره. ناهید اون شب نه واسه شام اومد نه حتی جرأت داشت واسه مستراح رفتن از اتاقش بیرون بیاد. نسترن اما مدام زیر گوش زنمو میگفت باید پشت ناهید باشیم و این پسر ناهیدو گول زده و تا آقا جون نیومده باید با خانواده این پسر حرف بزنیم تا بیاد خواستگاری. آخرش هم زنمو بعد از 2 روز ناله و نفرین کردن ناهید بالاخره کوتاه اومد. سر صبح بود و نسترن داشت دور از چشم زنمو واسه ناهید یه چیزی واسه خوردن میبرد که زنمو با صدای ضعیفی گفت امروز میرم خونه مونس خانم. الهی بیننه بشی ناهید که من باید برم التماس اون زنیکه رو بکنم تا پسرشو بیاره عقدت کنه. حالا خیال کردی آقات به این طایفه دختر میده؟ اون پسره یه هیچی ندار. چی داره که افتادی دنبالش؟ هان؟ بدبخت. این پسره یکی بدتر از شوهر اون نازی بخت برگشته. باز اون یه شغلی داره. این یکی چی؟ نه کار درست نه اسم و رسم درست. بعدم 2 دستی کوبید فرق سر ناهید و ادامه داد خودتو بدبخت کردی خاک بر سر در به در شده. ناهید زد زیر گریه و زنمو با رنگ و رویی پریده و صبونه نخورده چادرش رو سرش انداخت و راهی خونه مونس خانم شد.
از بین حرفاشون شنیده بودم جواد یه جوون بچه سال 17-18 سال است که به قول زنمون نه شغلی داشت نه اسم و رسم درست درمونی. میگفت جز عموش که باغ داره و وضع مالی خوبی داره کل ایل و طایفشون رو جمع می‌کردی یه آدم توشون پیدا نمی‌شد که سرش به تنش بیارزه. زنمو وقتی داشت ناهید و خفت میداد گفته بود مونس خانم مادر جواد از این زناییه که کل روز تو کوچه نشسته تا در مورد این و اون حرف در بیاره و مردمو به جون هم بندازه. ناهید اما راه برگشتی نداشت. اون روز تو اون باغ به قول زنمو بی‌سیرت شده بود و اول و آخرش باید عقد جواد میشد تا آبروش حفظ بشه. ماجرای ناهید اونقدر زنمو رو غصه دار کرده بود که اسد و آتنا رو به کل فراموش کرده بود. زنمو رفت و 2 ساعت بعد با حال خرابتر از قبل برگشت. به محض رسیدن نشست کف حیاط و همونطور که چادرش سر خورده بود روی شونه‌هاش زد زیر گریه و شروع کرد به نفرین کردن ناهید. انگار مونس خانم وقتی ماجرا را از زبون زنمو شنیده بود با چیگری در آورده بود و گند پسرش رو گردن نگرفته بود. زنمو میگفت هرچی التماسش کردم و با زبون خوش باهاش حرف زدم حریفش نشدم. جوفاشو کرده توی کفش که الا و بلا بچه من همچین غلطی نکرده. شما دارید بهش تهمت میزنید. گفت برو ببین دخترت با کی بوده که الان میخوای بندازیش کردن پسر من. زنمو میگفت و گریه میکرد و من داشتم به حرفایی که به آتنا زده بود فکر میکردم. عین این حرفا رو خودش به آتنا زده بود و تحقیرش کرده بود که توی دختر تهرونی حتما با 1000 نفر بودی و حالا میخوای گنده تو بندازی گردن پسر بدبخت من. و اصلا باورم نمیشد که تقاص حرفاشو به این زودی پس گرفته باشه. تقلا کردن و دست و پا زدن زنمو فایده‌ای نداشت. جواد و خانواده‌اش هیچ جور این گند و گردن نمی گرفتن و ناهید روز به روز داشت آب میشد از قصه برملا شدن این حقیقت. 6 روز از اون ماجرا گذشته بود و امروز و فردا بود که سر و کله شهباز و خواهرش پیدا میشد. از شدت دلهره خواب شب نداشتم. زیر چشمام گود افتاده بود و رنگ به صورتم نمونده بود. تو اون چند روز سر جم 2 وعده غذام درست درمون نخورده بودم و حالم اصلا خوب نبود. البته حال هیچ کسی خوب نبود. به یک باره زندگیمون جهنم شده بود. زنم و نستر قصه دار ناهید بودن و من قصه دار پیدا نشدن اسد و زندگی که قرار بود شروع نشده از هم بپاشه. یادم اول هفته بود که سر و کله عمو ابراهیم پیدا شد. دست خالی اومده بودن. عمو پریشون حال بود و ابراهیم در و تخته رو به هم میکوبید و داد و بیداد میکرد. زنمو 1000 بار تأکید کرده بود تا حرفی در مورد ناهید به عمو نزنیم. مخصوصاً تأکیدش به من بود تا به قول خودش و قصد خودشیرینی جلوی ابراهیم بلبل زبونی نکنم و ناهید رو رسوا نکنم. میگفت فعلا باید ماجرای اسد حل بشه. سر وقتش به ناهید و گندی که زده هم فکر میکنیم و راهی پیدا میکنیم واسه خلاص شدن از این مخمسه. وقتی در خونه رو زدن من تو حیاط بودم. از شوق دیدار ابراهیم بی‌معطلی به سمت در پرواز کردم. لحظه اولی که در رو براشون باز کردم ابراهیم حتی تو صورت من نگاه هم نکرد. در رو کوبید به دیوار و با قدم‌هایی بلند به سمت خرپشته رفت. با بهت و ناباوری رو به عمو که مشخص بود حسابی خسته است و حوصله نداره گفتم چی شد عمو؟ پیداش نکردید؟ مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال جادوی داستان با سحر لذت میبرید اما هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم و با هم ادامه داستان رو بشنویم. عمو سری به نشونه نه تکون داد و گفت برو با ابراهیم حرف بزن نعیمه. برو راضیش کن. این پسر امروز نیاد فردا این خونه رو روی سرمون خراب میکنه. در حالی که بغض کلومو گرفته بود گفتم چی کار کنم؟ برم راضیش کنم دختری که از برادرش آبستنه رو عقد کنه؟ عمو کلافه گفت با من بحث نکن نعیمه. الان فقط تو میتونی این مشکل رو حل کنی. تو باهاش حرف بزن. به حرف تو باشه راضی میشه. تو که نمیخوای بابت گندی که اسد زده جون کسی این وسط گرفته بشه. چشم ضعیفی گفتم و راهی خرپشته شدم. شاید بیشتر به خاطر اینکه خودم دلتنگ ابراهیم شده بودم. وگرنه عقلم کم نبود که برم و 2 دستی زندگیمو تقدیم زن دیگه ای کنم. ابراهیم دراز کشیده بود رو زمین خشک. دستشو روی صورتش گذاشته بود و چشم بسته بود. صدای قدمای من رو که شنید قرولند کنان گفت برو پایین ننه. حوصله‌تو ندارم. نشستم کنارشو با قصه گفتم دلم واسه تنگ شده.
صدامو که شنید نفس عمیقی کشید و آرنجشو از روی صورتش برداشت. به پهلو چرخید و خیره نگام کرد. با چشمای غرقه‌اش نگاش کردم. آهی کشیدم و صورتم خیس اش شد که ابراهیم زمزمه کرد: راضی نمیشم قربونت برم. محال بی‌آبرویی اسد رو گردن بگیرم. به هم فشار بیارن دستتو میگیرم و از اینجا میریم. عین اسد گم و گور میشیم. بی حرف سری تکون دادم. خودم هم خوب میدونستم ابراهیم نمیتونه جلوی گریه و زاری زنمو و همینطور اصرارای عمو مقاومت کنه. خصوصا که طرف مقابل آدمی مثل شهباز بود که واقعا ترس به جون آدم مینداخت. ابراهیم در عین حال که لجبازای دنده بود به شدت دلرحم و مهربون بود. دلرحم بود که عاشق دختر عموی بیکس و تنها شده بود. از جا بلند شد. دست دور کمرم انداخت و منو به خودش نزدیک کرد. نمیتونن زندگی ما رو خراب کنن نعیمه. من 1000 تا رویا دیدم با تو. تو خیالم زندگی کردم با تو. اگرم مجبور شم اون دختره رو عقد کنم همه چی سوریه. فقط واسه بستن دهن خونوادش. با غصه نگاش کردم. وقتی انقدر راحت ازش حرف میزد معلوم بود خیلی راحتم انجامش میده. گریه و سکوت و غذا نخوردن دردی از هیچ کس دوا نمیکرد. خستگی عمو ابراهیم هنوز در نرفته بود که در خونه زده شد. صدای مشت‌هایی که به در میخورد دلهوره من رو 1000 برابر میکرد. سر سفره ناهار بودیم. ناهید به بهونه مریضی اصلا جلوی عمو ظاهر نشده بود و زنمو سعی میکرد با قربون صدقه رفتن و زبون نرم عمو رو راضی کنه تا ابراهیم رو فراری بده. درک زده شو زنمو افتاد به گریه کردن. بازوی عمو رو گرفته بود و با التماس میگفت: بذاریم بچه بره جابر. به خدا قسم زندگیش نابود میشه. گندو یکی دیگه زده. ابراهیم چه گناهی کرده؟ تو رو خدا خودت عقدش کن. اما نذار ابراهیم حروم بشه. اما انگار مردد شده بود. نیم نگاهی به ابراهیم انداخت و بعد از کمی با صدای ضعیفی گفت: برو ابراهیم. از راه پشت بوم فرار کن. برو تهرون تو همون مسافرخونه‌ای که بودیم. اوضاع اینجا که آروم شد خودم میام دنبالت. ابراهیم هول زده چشمی گفت و از جا بلند شد. با گریه دنبالش راه افتادم. نرسیده به پله‌های پشت بوم برگشت سمتم و بی توجه به حضور بقیه محکم بغلم کرد و زیر گوشم آروم گفت: اوضاع که آروم شد خبر میفرستم. بیای پیشم عزیزم. کنار شقیقم رو بوسید. گریم شدت گرفت و به سختی ازش شده شدم که زنمو با هرس گفت: برو ابراهیم. دل بکن از این دختره و برو ابراهیم. درو از جا کندن. بیان داخل دیگه نمیشه کاری کرد. عمو دسته‌ای پول بهش داد و ابراهیم با عجله از پله‌های کاهگلی پشت بوم بالا رفت و جوری که دیده نشه به سمت پشت بوم همسایه رفت. حسی بهم میگفت شاید این آخرین دیدار باشه. شاید بره و دیگه نتونم ببینمش. زانوهام سوس شد و همونجا روی زمین نشستم. قلبم داشت از سینه بیرون می اومد و دلتنگ از همون لحظه گریبان گیرم شده بود. ابراهیم که رفت و خیال من بابت دور شدنش راحت شد، عمو جابر چند نفس عمیق کشید و برای باز کردن در به سمت حیاط رفت. من و زنم هم با نگرانی همونجا وایساده بودیم ببینیم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. عمو که در رو باز کرد چشمم به شهباز افتاد. با توپ پرو طلبکار اومده بود. عین سریای قبل. سرکی کشیدم بلکه آتنا رو ببینم. اما نبود. به جای آتنا چند مرد قلچماق همراهش بودن. نه اونایی که سریای قبل بودن. اینا خیلی هیکلی تر و قلدرتر به نظر می اومدن. زنم و مدام زیر لب ذکر می گفت و عمو داشت دم در با شهباز حرف می زد. کمی بعد صدای فریاد شهباز بلند شد. مشتشو به در کوبید و وارد حیاط شد. سر من کلاه میذاری مردک؟ جفت سراتو فراری دادی، خیال کردی خیلی زرنگی؟ و فریادش بلندتر شد و ادامه داد: این خونه رو روی سرت خراب میکنم. اینو گفت و عمو رو هل داد کناری و وارد حیاط خونه شد. لگدی به 2 تا گلدونی شمعدونی کنار حوض زد. صدای گریه زنمو که اوج گرفت، شهباز اشاره‌ای به همراهش کرد تا خونه رو برای چندمین بار به ویرونه تبدیل کنن. عمو در تلاش بود شهباز آروم کنه، اما اون مرد انگار دیگه حرفای عمو رو نمیشنید. میزدن و میشکستن. شیشه های تازه عوض شده رو هم دوباره از نو شکستن. من و زنم و دخترها گوشه پناه گرفته بودیم و بلند بلند گریه میکردیم. شاید نیم ساعتی اون فاجعه طول کشید تا وقتی همه چیزو خراب کردن و دیگه تقریبا چیزی برای خراب شدن باقی نمونده بود. تازه اونجا بود که از لای جمعیت زیادی که در خونه جمع شده بودن و داشتن سرک میکشیدن، مردی قد بلند و 4 شونه با لباس نظامی و موهای جوگندمی وارد حیاط شد.
شاید علت دخالت نکردن مردم و اقوام دور و نزدیک که خودشونو به اون معرکه رسونده بودن، حضور همون مرد با یه ماشین نظامی بود. مردی که حتی راه رفتنشم دلهوره به جون آدم مینداخت. ترسیده 4 قدمو جلو کشیدم. زنم و سیلی به صورتش کوبید و گفت خدا مرگم بده. پس راست میگفتیم پسره. جو سنگینی بود. عمو زبونش بند اومده بود و مرد میان سال داشت با شهباز حرف میزد. کمی بعد حرفشون که تموم شد به سمت عمو برگشت و با تمسخر گفت خیال کردی خیلی زرنگی؟ عمو ترسیده گفت پیداش میکنم جناب. به خداوندی خدا قسم پیداش میکنم. میارمش دستبوسی. اصلا هرچی شما بگید. به خدا تو این یه هفته نتونستم. یکم دیگه به همون وقت بدید. مرد نیشخندی زد و همونطور با صلابت نگاهی به عمو انداخت و گفت برادرزادم به اندازه کافی بهت فرصت داده مردک. بعد این من با روش خودم جلو میرم. اینو گفت و به سمت ما قدم برداشت. دیدن چشمای روشنش دلهوره رو 1000 برابر کرده بود. این خانواده انگار همگی چشم رنگی و بور بودن. زنم و سری خودش رو جمع و جور کرد و به سختی لب باز کرد و گفت جناب ما از پسرمون خبر. صدای فریاد ساکت باشه مرد لرزه به جون هممون انداخت. ناهید چنگی به دستم زد و گریه شدت گرفت. من که حتی جرئت نداشتم سرم و بالا بگیرم. فقط عین بید می لرزیدم. زنم و وحشت زده عقب کشید. مرد با جدیت به همون نزدیک شد و درست روبروی منی که سرم رو تا آخرین حد پایین انداخته بودم ایستاد و خطاب به برادرزادش گفت هر 3 تا خواهر اون مرتیکه هستن. شهباز قدمی به جلو برداشت و گفت نه عمو جان این 2 تا خواهرشن و اشاره‌ای به ناهید و نسترن کرد و بعد ادامه داد اما این دختر نامزد برادر و دختر عموشه. تا جایی که من خبر دارم پدرش فوت شده و مادرش هم این دختر رو به عموش سپرده و رفته پی زندگیش. نمیدونستم این اطلاعات رو از کجا آورده بود. البته شاید همه رو از صد به آتنا و آتنا هم به شهباز گفته بود. هرچی بود نفسم به شماره افتاده بود که مرد با لحن ترسناکی گفت سرتو بالا بگیر دختر جون. حتی اگر میخواستمم نمیتونستم سرمو بالا بگیرم. انگار وزنه سنگینی روی گردنم گذاشته بودن. اما با صدای جدی مرد که برای بار دوم ازم خواست تا سرم رو بالا بگیرم دیگه نتونستم مقاومت کنم. به سختی سر رو بالا گرفتم. خوب نگام کرد و گفت عقدش کرده؟ نمیدونم عمو جان. زنم و سری گفت محرم پسرمه. عقد موقتشه. مرد سری تکون داد و نزدیک ناهید شد که کم مونده بود از شدت ترس پس بیفته. خواهر بزرگ اینه؟ بله عمو. نگاهی به سر تا پای ناهید انداخت و گفت خوبه همینو میبریم. ناهید جیغی کشید و خودش رو تو بغل زنمو انداخت. مرد قدمی به عقب برداشت و همونطور که خیره بود به من رو به شهباز گفت بیارش. زنمو با گریه صد راه آدمای شهباز شد. نمیذارم دخترمو ببرید. مگه شهر هرته؟ مگه این مملکت قانون نداره؟ ازتون شکایت میکنم. به شاه شکایت میبرم. ترسیده عقب رفتم. همش وحشت اینو داشتم که جای ناهید منو ببرن. عمو و زنمو به دست و پای اون مرد افتاده بودن تا بهشون فرصت دیگه ای بده. مرد اما سنگ دلتر از این حرفا بود. آدماش ناهیدو کشون میبردن و نه گریه های ناهید واسهشون مهم بود، نه خواهش و التماسای عمو، نه تهدیدای زنمو که الکی اسم شاه و وزیر می آورد. فکر میکرد با این چیزا میتونه اینا رو بترسونه. اما وقتی دید هیچ ترسی نمیتونه به جونشون بندازه، 2 روز جلوی درکه بودن، قبل از بیرون بردن ناهید جیغی کشید و خودشو جلو انداخت و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.